این بعدن ظرفه. این ظرف آغاز حرفه، باید به بهداشت و سلامتش دقت کرد. من دستم رو که میرانم چاره‌ای ندارم، اینجا مگس و یا پشه و ایناست، یه مقداری آزار میده، لذا به محیط برمیگرده، چندان به من مربوط نیست. راست میگه. این بدن ظرفه، ظرف زیر برفه، اینا همش حرفه. اگه من گاهی اوقات شونام و دستام و اینا رو به این حالت در میارم، به خاطر اینکه چاره‌ای ندارم، به محیط برمیگرده. محیط آلوده است. اصلا جناب آقای توسلی، تفاوتی که در قرآن بین مؤمن و کافر فرهنگ الهی قائله در داستان توجهش به سفره است، توجهش به لقمه است. اساساً جناب آقای دکتر مرتضوی، تو نظام جمهوری اسلامی هرچی سفره بزرگتر باشه، هرچی لقمه چرب و چینی‌تر بگیری، ایمانت به امام بیشتر میشه. شما همین لقمه عراق و نگاه، کم لقمه نیست، منتها تو گلوی عظما گیر کرده. اینا فقط اهل لذتن، دغدغه شکم دارن، دغدغه خود خوردن دارن. چی بخوریم برای جسممون مطلوب تره. اینا مثل چارپا میخورن. چارپایان چجوری میخورن؟ برای چارپا مهم نیست اینی که داره الان میچره، اینی که داره با دندونش از زمین میکنه، این مزرعه هست یا علف سبزه، علفزاره یا زراعتگاهه، مال کسیه یا مال کسی نیست. اون مردمه که چشمش فقط سبزی علف و سبزینگی علف میبینه، علوف گراست. آره، آخوند جماعت وله، اهل دله، اله بله جیم بله. چی بخوریم برای جسممون مطلوب تره؟ چی بخورم؟ چی بنوشم؟ چی بچشم؟ اینا حرومگران، حروم لقمن. ای بابا ای دکتر مرتضوی، شما هم دلتون خوشه ها. کار من با شما تمومه، کاری نمیشه کرد شما رو. شما شکماتون از تغذیه حرام، از لقمه حرام ملت پر شد. شما شکماتون از تغذیه حرام ملت. بابا یه جوری از شکم ما حرف میزنی که انگار اون شکم ساب مرده خودت چسبیده به کمرت. آی مرتضوی میفهمی؟ حالا نمیدونم چرا گوشات پلم شده. وقتی لقمه حرام باشه، سفره بوی شیطون بده، سفره بوی ربا بده، سفره بوی رشوه بده، سفره بوی سرقت بده، سفره بوی کمفروشی بده، سفره بوی تدلیس و تزویر مردم برای رسیدن به ریال و دلار بده، صاحب اون سفره گوشش پلم میشه. بابا کاشون دهنتو پلم میکردن که بو گند رشوه و سرقت و تدلیسش داره خفمون میکنه. اینقدر که شما آخوندهای نظام از شکمتون کار میکشید، از مختون کار میکشیدید، الان وضع مقام عظما این نبود. تغذیه شما شکماتون پر از مال حرام. ولت